آی دفنه، نمیخوام بحث کنم. میدونم نباید این موضوع رو مطرح کنم، ولی خب تو هم خیلی زود داری تسلیم میشی. اصلا دعوا نمی کنی. برای چی باید دعوا کنم یاشیم؟ برادرت منو دیوونه میکنه. تمام. من خودم یکی تو خونه دارم. نمیتونم با یکی دیگه تو شرکت کلنجار برم. اگه خیلی به این فشار بیاری تو رو مجبور میکنم که ای برگردم. بابا باشه. چرا انقدر لجبازی آخه دختر؟ واقعیتش تو عین داداشمی. منو با اون هیزم یکی نکنه. درسته داداشته ولی رسما هیزمه. بلد نیست یه عذرخواهی ساده رو انجام بده. آی اونجا رو نگاه کنین دختره، همونیه که میخوان جای تو بیارنش توی شرکت.